الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم میخوام به بعضی از اشتباهات دیگر و خطاهای رایجی که بین مردم وجود داره و انجام میدن به خیال خودشون، یا کار خوبی را انجام میدن یا فکر میکنن که تأثیری بر عبادتشون نداره یا فکر میکنن جزوی از اون عبادت هست. اساسا یکی از چیزهایی که میخوام بهش تذکر بدم این هست که موضوعی که وجود داره، بعضیا میرن وارد نماز میشن در حالی که امکان داره که فشار ادرار، فشار دستشویی، قضای حاجت هم داشته باشن. اگه کسی تحت فشار هست نباید نمازشو شروع کنه و خیلی موارد میبینی کسی میبینه نمازش یعنی مشکل داره در وضوش رو به زور خودش رو نگه داشته، فشار بر مثانه‌اش هست، فشار بر ادرار مدفوع وجود داره و بهش میگن در عربی بهش میگن حاقن للبول، یعنی اینکه ادرارش رو به زور نگه داشته و بدون بیماری. این رو عرض میکنم کسانی که حالا وضوی مثلا نماز ظهر رو داره میخواد نماز عصر رو بخونه و با همون وضو میخواد نماز بخونه، اشکالی درش نیست اگر هنوز وضو داری، ولی اگر اینکه واقعا تحت فشار مدفوع ادرار هستی باید بری حتما خودتو تخلیه کنی، دوباره طهارت کنی، وضوتو بگیری از اول و نماز تو با خیال راحت بخونی. وقتی که ما روایت زیادی داریم، هر چیزی که باعث میشه انسان رو مشغول کنه در نماز باید حتما اون رو کنار بذاری. اگه فکر و خیال هست، اگر مشکل خاصی وجود داره، اگه گرسنگی هست، اگر مسئله دستشویی، رفع و دفع قضای حاجت هست، هر کدوم از اینها هست باید حتما خودتو خلاص کنی و با خیال راحت نماز بخونی. به خاطر همین روایتی که از ام المؤمنین عایشه روایت کرده که پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند: لا صلاة بحضرة الطعام ولا هو یدافعه الاخبثان. میفرماید که نماز نباید وقتی که غذا سفره وقتی پهن شد دیگه نباید نماز بخونی، باید غذا تو بخوری. وقتی حواست به غذاست، ذهنت توی اینه که تو گرسنه‌ای و بوی غذا میاد و حواست کلا ششتونگ حواست روی سفره غذا هست، دیگه اقامه نماز چه معنی داره؟ تبدیل میشه به این که فقط یک واجب رو یا داری نمازی رو ادا میکنی فقط بدون اینکه به خشوع، به خضوع، به تمرکز فکر به اینها اصلا مراجعه کنی. در نتیجه این یک موضوع. ببینید حتی در حضور طعام میگه اگه طعام هست، طعام رو آوردن جلوت، دیگه بخور بعد نماز بخون که دیگه خیالت راحت بشه، ذهنت توی این نباشه. حالا مخصوصا وقتی که انسان گرسنه است بیشتر حواسش به غذاش هست تا به نماز خوندن. نماز رو خیلی سریع تموم میکنه و میاد به غذاش برسه. اگه غذا رو بخور و بعد برو نماز تو بخون. موضوع دوم میگه یدافعه الاخبثان، میگه فشار بشه آوردن دوتا خبیث. دوتا اخبث منظور ادرار و مدفوع هست، یا تحت فشار یکی از این دوتا هست یا هر دو اینها هست، حق نداره اقامه نماز کنه و نماز بخونه و بلکه میره خودش رو راحت میکنه، قضای حاجتش رو میکنه، طهارتش رو میگیره، بعد وضو میگیره، میاد نماز میخونه به خیال راحت. نه اینکه انسان فکر کنه عجله کنه. حتی اگر فرض کنید جماعت ازت فوت میشه، مادامی که تو تحت فشاری، مؤمنی که تو داری نماز میخونی، قرار نیست که ما برای ادای یک واجب فقط شکل ظاهری اون رو در نظر بگیریم، عدد رکعات رو در نظر بگیریم، عجله و با حواس پرتی و با نمیدونم فکر و خیال زیاد بخوایم فقط یه چیزی رو، یه عملی رو به شکل فیزیکی و به شکل یک طقوس در بیاریم و اون رو بخونیم، بلکه باید حتما با فکر خیال راحت بیایم این نماز رو ادا کنیم. این یکی از مواردی است که باید حتما بهش توجه کرد و مواظب این باشیم که در این موارد باید حتما با خیال راحت بیایم نماز بخونیم. قضای دیگه هم همچنین هست. شما نگاه کنید خانومی که غذاشو گذاشته روی اجاق و میاد نماز میخونه، ولی ششتونگ حواسش به چیش هست، به غذاش هست که غذاش نسوزه، سر نیاد، فلان نشه، علان نشه.
اول کاراتو بکن یا در حالتی بیا نماز بکن که خیالت راحته. اگه غذات هم روی جا گذاشتی خیالت راحته که نمیسوزه، خیالت راحته که سر نمیاد، خیالت راحته که مشکلی وجود نداره. وقتی که میگه هرگاه دیدی یه سوراخی وجود داره که از اونجا باد میاد، میگه اون سوراخو ببند و بعد خودتو راحت کن. این ضرب المثله. صدح و استرح، و اون رو ببند و خودتو راحت بشین. نه اینکه همیشه. این یک مثال برای همه موارد. ببینید شما در همه موارد مختلف، مثلا مثال عرض میکنم، میدونی که یک شیر آبی داره چکه میکنه و امکان داره که هر لحظه امکان داره که تبدیل بشه به یک مشکل بزرگی. باید حتما اون رو درست کنی، بعد راحت بگیری بخوابی. هر جایی که کاری خطر این که چیزی وجود داره ذهن تو رو مشغول کرده و نمیذاره راحت کارتو انجام بدی، باید انجام بدی بعد بخوابی یا بعد کارتو بکنی. نمازم همچنین هست. در مورد نمازم باید حتما چیزایی که تو رو مشغول میکنه رو تموم کنی، بعد بیا نماز تو بخون. ولی اگر کل حواست به چیزی غیر از نماز هست، باید اونا رو تموم کنی، بعد بیای نمازت رو به خوبی بخونی. این یکی از مواردی است که مطرح شده. یکی از موارد دیگری که وجود داره و خیلی موارد، البته این مورد در قدیم زیاد وجود داشته، امروز هم در جاهایی که حوض آب دارند یا از یک تشتی دارن وضو میگیرن یا از چیزی که خلاصه کلا مثل حوض مانند هست از اون دارن وضو میگیرن، باید حتما این نقطه رو رعایت کنند. و اون این که اگر از خواب بیدار میشید، خوابیدید و بیدار میشید، نباید دستتون رو توی اون ظرفی ببرید که میخواید ازش وضو بگیرید، بلکه ازش آب یعنی دستتون رو داخل اون نشورید، بلکه آب رو بکشید بیرون. مثلا باید دستتون آب رو میکشید بیرون، بعد میشورید. بعد اینکه اشکال نداره هر دو دست رو داخل آب ببرید، بعد اینکه شستید هر دو دست داخل آب ببرید برای شستن صورتتون، برای شستن دستاتون و این گونه. ولی دستتون رو ابتداءً وقتی شستن دست ابتداءً سنته و ابتداءً سنته، اونی که اول دستاتون تا آرنج بشورید، این جزء سنت هاست. بعد مضمضه و بعد استنشاق و بعد به واجبات و ارکان وضو هم میرسیم. این به خاطر چی هست که اگر از خواب بیدار بشی، پیامبر میفرماید که حدیثی است که از ابو هریره روایت شده، فرمود اذا استيقظ احدكم من نومه فلا يدخل يده في الاناء حتى يغسلها ثلاثا فان احدكم لا يدري اين باتت يده. میفرماید اگه کسی از شما از خواب بیدار شد میخواد وضو بگیره، دستشو داخل ظرف آب نکنه. حتی اگر وضو هم نگیرید، دستتون رو داخل اون ظرف مانند حوض مانندی هست یا مانند تشت آب گذاشته شده، دستاتون رو داخل اون نشورید برای اینکه وضو بگیرید یا برای اینکه دست بشورید، چون نمیدونید دستتون رو وقتی که خواب بودید دستتون کجا بوده. شاید به نجاستی اصابت کرده، دستتون رو به شرمگاهتون زدید، خلاصه امکان داره نجس باشه، بدبو باشه و این دستتون رو وقتی که داخل آب میبرید این منتقل میشه. در نتیجه آب رو میکشید بیرون، به اندازه شستن دستاتون رو بیرون از اون حوض یا بیرون از اون تشت آب میشورید، بعد میتونید دستتون داخل ظرف کنید و وضوتون رو کامل کنید. این هم یکی دیگه از قضایی بود که لازم بود بهش تذکر بدم، از خطاهای رایجی که مرتکب میشن بعضیا. نقطه دیگری که میخوام بگم و اون هم مخصوص خانم ها هست و خطایی که خیلی موارد مرتکب میشن و یا کسانی که دارن کار رنگریزی میکنند یا کارهایی میکنند که امکان داره چیزی که عایقی که مانع رسیدن آب به اعضای وضو هست وجود داشته باشه. لاکی که خانم‌ها به ناخن‌هاشون میزنند، این لاکی که زده میشه و مانع رسیدن آب به سطح ناخنا میشه و کسانی که یا کار رنگریزی میکنند و این رنگ روی پوست دستشون، روی ناخناشون، روی خلاصه ساعدشون، روی جای از اعضای وضو هست و مانع رسیدن آب به پوست میشه. این حتما باید برداشته بشه، چون که مانع نفوذ آب هست و تفاوتی نمیکنه اون که داره در رو رنگ میکنه، اونی که دیوار رو رنگ میکنه، اون کارش رنگ رزی هست به هر حال، یا اون کسی که کارش به هر حال مرتبط است با
عایق‌هایی که مانع رسیدن آب هستند و این عایق‌ها امکان داره که به دستشون، به اعضای وضوشون برسه و مانع رسیدن آب بشه، در اینجا باید حتما اونو ابتداءً بردارن. مخصوصا خانم‌ها که این در مورد خانم‌ها بسیار وجود داره. خود لاک وضو رو باطل نمی‌کنه، نماز رو باطل نمی‌کنه، ولی نمیذاره شمایی که میخواید وضو بگیرید وضوتون صحیح نمیشه وقتی که این لاک رو ناخنتون هست و آب به سطح ناخنا نمیرسه. وقتی آب به سطح ناخن نرسید وضوی شما درست نیست. وضوی شما درست، مگه اینکه یه مقدار ذره بسیار کوچیکی رو فراموش کرده باشید، اما اینکه به اندازه ناخن‌هاتون هست و روش گذاشته شده باید حتما اینا رو بردارید، وضوتون رو کامل بگیرید. بعد اگه دوباره لاک زدید لاک بزنید و میتونید نمازتون رو بخونید مادامی که وضو دارید. اما وضوتون که باطل شد باید دوباره برای وضوی بعدی این لاک ها رو بردارید، دوباره از اول بیاید و چیز کنید، وضو بگیرید. و این امر بسیار مشقت آوری است که باید حتما اینا رو تکرار کنید مرتبا و چاره ای نیست. پس وضویی که ناقص هست نمازش هم درست نیست و باید حتما این موضوع برای خانم ها بسیار روشن باشه. اگر آب به عضوی از اعضای بدن، اعضای وضو نرسه، وضو باطله. یکی اومد خدمت پیامبر اکرم علیه السلام، داشت نماز میخوند، رفت وضو گرفت اومد، اما به اندازه یه سکه‌ای روی پشت پاش آب نرسیده بود. روی پشت پاش آب نرسیده بود. پیامبر فرمود برگرد وضو بگیر که تو وضو درست نیست. برگشت دوباره وضو گرفت و یا در حدیث فرمود ویل للاعقاب من النار. در اونجا فرمود که وای بر اون پاهایی که وای بر اونهایی که پشت پاشون یعنی از آتش جهنم حفظ نمیشه، چون وضوشون کامل نیست و نمازشون باطله. پس اینه که لازم و ضروری هست که حتما اعضای وضو شسته بشه، آب بهش برسه، بشورید و در غیر این صورت وضوتون باطله و نمازاتون همه باطل خواهد بود. اینم از قضایی که شاید در موارد مختلف دیگری هم وجود داره، تفاوتی نمیکنه چه ناخن رنگ باشه یا ناخن مصنوعی. اونایی که ناخن مصنوعی میذارن دقیقاً همین حکایته. شما ناخن مصنوعی که میذارید یک به وسیله چسبی میچسبونن روی ناخن اصلی و روش هست تا زمانی که روش هست. این ناخن که اون روش گذاشتید، این ناخن مصنوعی رو که گذاشتید، مانع رسیدن آب به ناخن اصلی هست. تا زمانی هم که این گونه هست وضوی شما باطله، وضوتون صحیح نیست. پس ناخن مصنوعی هم که گذاشتید باز همین حکم داره، باید حتما اونو بردارید و وضوتون رو بگیرید، چون جزو ضروریات نیست و نمیتونید برای این مثلا بگید من تیمم میکنم یا چیزی از این قبیل. کار دیگری که امکان داره که باعث به تفاوتی هم نمیکنه، چه ناخن پا باشه چه ناخن دست باشه، هر دوی اینها لازمه که آب بهشون برسه و شسته بشن. اگه کسی ناخنش آب بهش نرسید، شسته نشد، وضوش باطله. وضو وقتی باطل شد نمازش هم قطعاً باطله و باید حتما اینها رو اعاده کنه. در مورد خطاهای رایج دیگری که وجود داره و هست این هست که خیلی موارد هست که کسایی در حالی که امکان توانایی این رو دارن نمازشون سر پا بخوانن، میشینن میخونن با کمی درد، با کمی مثلا کمی خسته هستن. خیلی مخصوصا این روزها خیلی از جوانان رو میبینی داره این کارو میکنه، روی صندلی میشینه و نمازشو میخونه، در حالی که این عذره برای کسانی است که نمیتونن سر پا بایستن. اگه بیماری دارن، اگه درد شدید دارن، اگر ضعف شدید دارن، نمیتونن سر پا بایستن، این برای اونها جایزه. اما برای کسی که نه فقط خسته است مقداری، میخواد همین که مقداری خسته است میخواد نشسته نماز بخونه و این درست نیست. البته برای کسانی که عذر دارن هیچ اشکالی نداره و نباید خودشونو در مشقت بندازن. برعکسش هم این گونه هست. خطای رایجی است که مخصوصا اونایی که سال خورده تر هستن، قدیمی تر هستن، به خاطر همت بالایی که دارن، با وجود اینکه بسیار پیر شده اند، سعی و تلاششون ایشه که نمازشون سر پا بخونن و
از صندلی استفاده نمیکنن و فکر میکنن که نمازشون این گونه درست نیست، در حالی که نه، این رخصته. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود کسی که نمیتونه بیسته فصل قاعدا، اگه نمیتونه قیام بخونه ایستاده پس نشسته بخونه. این جزء رخصت هاست برای کسانی که میتونن از این رخصت استفاده کنند. دقیقاً مانند کسی است که مسافر یا مریضه. مسافر و مریض عذر دارن و اجازه دارن که نمازاشون رو مثلا جمع بخونن، اجازه دارن در مسافرت روزه هاشون رو نگیرن، بعداً قضا کنند. همه اینها جزو رخصه و این رخصت ها رو میشه ازش استفاده کرد، اما برای کسی که صاحب عذر هست. از جمله اون چیزهای دیگری هم که وجود داره، بعضیا میرن تیمم میکنن در حالی که آب هست. در حضور آب، در وجود آب، تیمم باطله. همونطوری که در ضرب المثل میگن اذا حضر الماء بطل التیمم. اگه آب وجود داشت دیگه تیمم باطله، حق نداری تیمم کنی. تیمم برای وقتیه که انسان آب نداشته باشه یا آب باشه و نتونه ازش استفاده کنه. آب هست، آب نزدیک خون است، اما در جاهایی که مثلا جنگه، نمیتونه برسه به اون آب جنگ، بیرون بره آب بیاره، حتما مشکل براش ایجاد میشه، در نتیجه میتونه تیمم کنه. یا آب هست ولی ایشون مریضه، نمیتونه از این آب استفاده کنه، اگه استفاده کنه بیماریش تشدید میشه یا منجر به فوتش میشه، منجر به مشکلات بزرگتر میشه. در این صورت میتونه تیمم کنه. اما اگه عذری نداشته باشه و همینطوری تیمم کنه، خیلی موارد رو ما دیدیم، بعضی هستن که همین که از صبح از خواب بیدار میشه، آب هم وجود داره اما میزنه و تیمم میکنه، نماز رو میخونه. یا میگه مثلا هوا سرده. خب هوا سردم باشه تا زمانی که اینقدر سرد نیست که تو متضرر بشی، فقط سردت میشه و الا مشکل خاصی برات ایجاد نمیشه. سرما و گرما چیز امر طبیعیه. شما در سرمایه شدید جاهای طولانی و مسافت‌های طولانی رو راه میرید، در گرمای سخت کارهای مشقت زایی رو انجام میدید برای دنیاتون. چرا وقتی که نوبت به نماز میرسه تحمل اون مقدار کم سرما یا اون مقدار کم گرما رو خیلی براتون دشوار رو میارید به تیمم کردن و قبول کردن؟ این تیمم برای عذر، اگه شدید بود بله، اگه عذر شدید داشتید، گرمای شدید، سرمایه شدید، بله اون وقت میتونید که تیمم کنید. اما در صورت عادی ناجایز نیست. معمولا این سرما و گرمایی که ما خودمون داریم خیلی نه در اون حدیه که شدید باشه. مخصوصا اینکه امروز هم همه آبها تقریبا توی همه خونه ها آب کشی، لوله کشی آب شده و آب هست. و حالا قدیما مردم میرفتن از چشمه آب میگرفتن، از چشمه غسل میکردن، حتی وضوشون رو میگرفتن اونجا و گاهن بیش از نیم متر برف روی زمین بوده و اینا میرفتن از مسیری رو تا میرفتن وضو میگرفتن یا غسل میکردن و تو همون گرما و سرما میومدن. تا برمیگشتن خونه میبینی که لباسایی که خیس بوده یخ زده یا ریششون یخ زده یا خلاصه موهاشون که خیس بوده یخ زده. و در اون صورت بله میگیم که تیمم جایزه برای کسانی که واقعا مشکل خاصی دارن. اما در فعل کنونی امروز ما تیمم زمانی فقط جایزه آب نباشه یا اگه آب هست مریض نمیتونه ازش استفاده کنه و قابلیت این رو نداره که از آب استفاده کنه. خداوند در یا همون فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا فرمود اگه آب رو پیدا نکردید پس با خاک پاکی تیمم کنید. حدیث ابو هریره که از پیامبر روایت کرد فرمود ان الصعید الطیب طهور ما لم تجد الماء. میگه سعید الطیب، منظور سعید یعنی تپه خاک، یک خاک. اگه کسی آب پیدا نکنه طهور اون هست، یعنی آب برای طهارت اون، ایجاد طهارت میکنه براش، جایگزین آب میشه. ولو الی 10 حجج، میگه حتی اگر شما تا 10 سالم آب نداشته باشی میتونی تیمم کنی. آب برای وضو نداشته باشی، به اندازه خوردنت باشه، نتونی به اینقدر آب داشته باشی که وضو بگیری و غسل کنی، میتونی تیمم کنی. فاذا وجدت الماء فامسه بشرتك، اگه آب رو پیدا کردی بله دیگه اون وقت خودتو باش میشوری. به انتهای برنامه امروز رسیدیم.
تا برنامه دیگر، هفته دیگر، همه شما را خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.